مسیح آزادی، زندگی جاودانی در صلیب عیسی، از گناه رهایی. در مسیح آزادی، زندگی جاودانی در صلیب عیسی، از گناه رهایی. و درود به برادران و خواهران در مسیح. واقعا خوشحالیم که دوباره در جمع شما هستیم که با هم خدا رو پرستش بکنیم. امروز راجع به یه چیزی که خیلی خوشمون نمیاد میخوام صحبت کنم و اونم که الف ر کار. هیچ کس خوشش نمیاد نه کار کنه. امروز میخواستم درباره کار صحبت کنیم و بدونیم که خیلی در موردش صحبت نمیشه، خیلی کم در موردش صحبت میشه، ولی وقتی که نگاه میکنیم میبینیم 50% از زندگی ما صرف کار میشه، با کار سپری میشه. و اگر ما در پادشاهی خداوند زندگی میکنیم و 50% از وقتمون رو صرف کار میکنیم و این کار هیچ معنی و مفهومی واسه ما نداشته باشه، در حقیقت 50% از پادشاهی خداوند که در ما هست حرام میشه در زندگی ما. و به خاطر اینه که بیشتر مسیحی‌ها، ایماندارا وقتی خدا رو پرستش میکنن که وقت اضافی دارن. میخوام منظورم رو بفهمید. وقت اضافی خودمون رو میذاریم برای پرستش خدا، نه وقت اصلیمون رو. یک شنبه ها چون که هیچ کاری نداره بکنیم، تعطیلیه، وقت آزادمونه، میگم خدا رو پرستش میکنیم. البته همه نه، ولی بیشتر مسیحی‌ها اینطوریه. و خدا هرگز همچین چیزی از ما نخواسته. برای همین میخوام در مورد عقیده، عقاید مسیحیت درباره کار چیه، در اون مورد صحبت کنیم. آیا تا حالا فکر کردی که دنیای ایدئال بدون کاره؟ ولی خدا همچین ایده‌ای نداره. خدای ما خدای کاره. خدای ما خدای کاره. ولی ما مسیحی‌ها وقت آزادمون رو، وقت بیکاریمون رو واسه پرستش خدا به کار میبریم. و تا حالا فکر کردید دنیایی که درش هیچ کس کار نکنه، همه بیکار باشن، چه دنیایی خواهد بود؟ ولی همونطور که گفتیم خدا همچین عقیده و همچین روشی نداشته واسه دنیا. چطور فکر میکنید راجع به بهشت؟ در اونجا چی کار باید بکنیم ما؟ اونجا که بهشته نزد خداست. بیشتر واعظین اینطوری میگن که اونجا فقط ما پرستش میکنیم. آهنگا رو میلیون بار میخونیم، صبح تا شب 24 ساعته، هیچ تمومی نداره. آیا دوست دارید در اون محیط زندگی کنید؟ از صبح تا شب آهنگ بخونید، پرستش بکنید؟ من نمیخوام. همچی چیزی نیست. خیلی بورینگ میشه، نه؟ خیلی خسته کننده میشه. همون یه کار رو، یه چیزی رو تکرار بکنیم. میخواستم از برادرم امیر خواهش کنم متی باب 5 آیه 14 15 و 16. متی باب 5 آیه 14 15 و 16. شما نور جهان هستید. نمیتوان شهری را که بر کوهی بنا شده است پنهان کرد. هیچ کس چراغ روشن نمی کند که آن را زیر سرپوش بگذارد
بلکه آن را بر چراغ‌پایه قرار می‌دهد تا به تمام ساکنان خانه نور دهد. نور شما نیز باید همینطور در برابر مردم بتابد تا کارهای نیک شما را ببینند و پدر آسمانی شما را ستایش نمایند. شما نور جهان هستید. مردم دنیا کارهای نیک شما را ببینند و پدر را بپرستند. خیلی مهمه. شما نور جهان هستید. نور چه کار میکنه؟ راه رو نشون میده. کسی که به نور نگاه میکنه مستقیما به طرف نور میره. یعنی اون نور لیدر، راهنماست. یعنی مردم که به ما نگاه میکنن باید مسیح رو ببینن. ما راهنمای اونا باشیم به طرف مسیح و کارهای نیک شما رو ببینن. نه اینکه فقط صحبت بکنیم، بلکه کارهامون رو ببینن و خدا رو پرستش بکنن. بیشتر مسیحی ها فکر میکنن که کار چیز شیطانیه، چیز بدیه و برای همین کار رو جدا کردیم ما. کارهای روحانی، کارهای جسمانی یا دنیوی بهتر بگیم. میدونید این فلسفه یونانیه که روحانیت رو، روح رو از جسم جدا میکنن، در صورتی که خداوند هم جسم رو آفریده هم روح رو آفریده. یعنی همونقدر که جسمای ما مهمه روحای ما مهم، همونقدر که روحای ما مهمه جسمای ما مهمه. پس در این صورت ما نمیتونیم کارهای دنیوی رو از کارهای روحانی جدا بکنیم. نمیتونم من بگم چون که در کلیسا هستم موعظه میکنم یا کلیسا هستم مینوازم یا در کلیسا درودخور دارم، من کار روحانی رو دارم میکنم، ولی شخصی که مثل من تاکسی درایوره کار دنیوی رو داره میکنه. ما 24 ساعته در خدمت خداوند هستیم. ما 24 ساعته خدا رو خدمت میکنیم. چطور؟ بیشتر مردم فکر میکنن که کار نباشه. چرا؟ چون که نمیخوان که کارهای انجام بدن که مطابق چیز خدمت در خداوند باشه. واسه همین دیدیم که مردم میرن لاتری میکشن، قماربازی میکنن. الان که دیگه لوتوهای مختلفی در اومده، پاوربول و این چیزا هم در اومده. چرا میکشن مردم؟ چون که میخوان که ببرن، $1 میلیون $2 میلیون ببرن که دیگه تا آخر عمرشون کار نکنن. این اواخر یه شخصی کارگر بود، این شخص رو ساختمان کار میکرد، نمیدونم چندین $1 میلیون تو لوتو برد، همونجا چیزاشو ریخت پایین و رفت استفاده داد رفت دیگه معطل هم نبود، اصلا کرم نکرد واسه ابزارالاتش، رفت. واسه همینه مردم بیشتر میخوان که پولدار بشن که کار نکنن، از کار آزاد بشن. دو چیز هست، دو تفریط و افراط بگیم در کار هست. اشخاصی هستن که خیلی کمه، این اشخاص بهشون میگن ورکوهولیک. اینقدر کار میکنن، اینقدر تو کار هستن دیگه وقتی ندارن حتی واسه بچه هاشون، واسه خانوادهشون، حتی وقت ندارن بخوابن، حتی واسه خودشون هم وقت ندارن. اینا طوریه که کار شده بوت زندگیشون. خیلی کمه ولی هستن اشخاصی که اینطوری هستن. ولی اشخاصی هستن که اپوزیت سایدش، که میگن که تو باید یک طوری کار کنی که بیشترین درآمد رو داشته باشی ولی کمترین کار رو انجام بدی. نمیدونم فیلم صمد رو دیدین یا نه؟ یه دفعه اومد زیاد کار میکرد، بهش گفتم بابا تو زیاد کار میکنی، کارگرای دیگه دارن میرن از اینجا. اومد وقتی که رئیس نگاه میکرد کار میکرد، وقتی که رئیس نگاه نمیکرد از زیر کار در میرفت. میگفت یا آدم زرنگونه که کار نکنه ولی نشون بده که کار میکنه.
حالا مال ما شده. و بعضی اشخاص هستن که وقتی رئیساشون نگاه نمی‌کنن با موبایل با دوستاش صحبت می‌کنن، وقتی رئیس میاد کامپیوتر رو روشن می‌کنه دوباره کامپیوتره. فکر می‌کنید بیشتر سیک دی ها چه روزاییه؟ مردم که سیک دی برمی‌دارن مانده یا فرایدی. بله آمار که گرفتن بیشتر سیک دی ها یا مانده یا فرایدی، چون می‌خوان لانگ هالیدی داشته باشن. واسه همین سوال اینجا پیش میاد، آیا تو بهشت کار هست ما انجام بدیم؟ مطمئن هیچ شکی نیست، چون که خدای ما خدای کاره و خدا ما را خلق کرده برای کار. ما ساخته دست خداوند هستیم. خداوند روح، جسم نیست، ولی هر چیزی که ما داریم خدا داره. ما چشم داریم میبینیم، خدا هم چشم داره میبینه. ما گوش داریم میشنویم، خدا هم گوش داره میشنوه. ما دهن داریم صحبت میکنیم، خداوند هم صحبت میکنه. ما پا داریم راه میریم، خداوند هم پا داره راه میره. ما ساخته دست خداوند هستیم. خداوند ما را با دستهای خودش آفریده. خدای ما خدای کاره. وقتی که خدا آدم رو آفرید و در باغ عدن گذاشت، چی بهش گفت؟ کار کن. آدم که در باغ عدن بود باغبان بود، باغبانی کار میکرد. و میدونید الان فهمیدن که اشخاصی که با دستهاشون کار میکنن کمتر مرضهای روحی میگیرن. اون اشخاصی که با دست کار میکنن، مثلا اونا که باغبانی میکنن، کمترین اشخاصی هستن که مرضهای روحی بگیرن، دیپرشن یا اینجور چیزا بگیرن. اگر مسیحی ها رو نگاه کنیم، همونطور که گفتم بیشتر وقتایی که برای پرستش ما میذاریم وقتاییه که آزاد هستیم، اضافه داریم. دعا کردن، بایبل استادی، کلیسا رفتن، همش در وقتایی انجام میدیم که وقت آزاده بوده. و به خاطر همین همونطور که گفتم ما اومدیم جدا کردیم کارهای روحانی رو از کارهای دنیوی، در صورتی که خدا اینطور نخواسته در زندگی ما. و من میخوام امروز نشونتون بدم یا از کلام خدا بیارم که چطوری خداوند میخواد که در زندگی ما به وسیله کارمون نور این جهان باشیم. به وسیله کارمون میتونیم به مردم این بشارت رو بدیم، پیام مسیحیت رو به مردم بدیم. و همونطور که گفتم ما الان اون موقعی که ما به مسیح ایمان آوردیم، پادشاهی خداوند در درون ما شروع شده و یک روز به کمال خودش میرسه. وقتی که خداوند ما مسیح بیاد و 1000 سال بر این دنیا پادشاهی بکنه. کتاب مقدس خیلی زیاد راجع به کار صحبت میکنه و به ما میگه که ما باید کار بکنیم که خانواده ما رو امرار معاش میدیم، نه؟ امرار معاششون رو چیزهایی که احتیاج خانوادهمون هست باید رفع بکنیم با درآمدمون. و حتی اگر امکان داره بتونیم به فقیر فقرا کمک بکنیم، به کسانی که محتاج هستن به اونا کمک بکنیم از درآمدمون. و خدا میخواد که ما کار بکنیم. بیشتر مسیحی‌ها فکر میکنن چون که فول تایم در مسیحیت کار میکنن دیگه احتیاج ندارن که کار بکنن. ولی وقتی که به مسیحی‌هایی در کتاب مقدس هست نگاه کنید میبینید که کار میکردن. پولس رسول خودش کار میکرد و کار کلیسا را انجام میداد.
خود عیسی مسیح 18 سال با پدرش کارپنتری میکرد، نجاری میکرد تا 30 سالگی و میبینیم که همه اینا با دستای خودشون کار میکردن و امرار معاش میکردن. در 3 مورد کتاب مقدس با ما راجع به کار صحبت میکنه. اول در خلقت، دومی در سقوط و سومی در نجات. اولی در خلقت، همونطور که گفتیم خداوند ما خدای کاره و خداوند ما با دستای خودش این یونیورس، همه چیزی که درونش هست، حتی ما رو با دستای خودش ساخته. ولی خداوند ما ورکوهولیک نیست. روز هفتم استراحت کرد، نه؟ ورکوهولیک نیست. ولی خداوند ما خدای کاره و این خداوند خودش ما رو به وجود آورد با دستهای خودش و امروز میخواد که ما هم بدونیم همونطور که خودش خدای کاره، ما مثل خودش کار بکنیم، لیزی نباشیم. مسیح گفت تا حالا پدر من کار میکرد، الان من دارم کار میکنم. و خداوند انسان رو آفرید، آدم رو که آفرید گفت که برو و پر بکن، یعنی بچه دار بشو و زیاد بشین، کر بکن واسه اون باغ عدن، کار بکن، پرون بکن، میوه ها رو بچین و دیویر اینش کردیم؟ اونجا حکومت و حکومت کن بر روی زمین. و میبینیم که وقتی که آدم کارش رو انجام میداد بعد از ظهرها، یعنی طرفهای غروب بود که همیشه خداوند میومد و باهاش مکالمه میکرد. باغ عدن جای کار بود، جایی بود که آدم باید کار میکرد. ولی میبینیم که امروزه این کار ارزش خودش رو از دست داده. چرا؟ این کار چرا ارزش خودش رو از دست داده؟ من اشخاصی دیدم، مثلا اگر بریم فکتوری ها رو نگاه کنیم، اشخاصی هستن که کارهای انجام میدن، وقتی میپرسی که چی کار میکنه، این چیز رو درست میکنه. این چیز واسه چیه؟ نمیدونم. واسه چی به کار برده میشون؟ نمیدونم. فقط کار میکنه که پولش رو در بیاره و بره خونه. That's it. کار ارزش خودش رو از دست داده. خودش هم نمیدونه که چرا کار میکنه. و خداوند میخواد که ما با خوشی، با لذت کار خودمون رو انجام بدیم، نه با زور و تحمل. خدا میخواد که ما از کارمون لذت ببریم. خدا میخواد که کارمون رو با لذت انجام بدیم، با شادی کارمون رو انجام بدیم. تو 2 چیز هست که خیلی جالبه در کتاب مقدس میگه. یکی سستی یا لیزی بودن، که کتاب مقدس خیلی شدید راجع به این موضوع صحبت میکنه. میگه که مورچه ها رو نگاه کن چطوری کار میکنن، ازش یاد بگیر، از مورچه ها یاد بگیر کار کردن. یا دومی اینه که بیکار همینطور نگرد. میگه که اگر کسی کار نمیکنه، کتاب مقدس میگه اگر کسی کار نمیکنه نباید هم بخوره. لحن شدیدیه، نه؟ اگر کسی کار نمیکنه، یعنی اگر کسی قوت و اون نیرو رو داره که کار بکنه و نکنه، بخواد لیزی باشه و بخواد وقتش رو همینطور بگذرونه، کتاب مقدس خیلی صریحا میگه نباید هم بخوره.
دومیش در مورد سقوطه. وقتی که آدم گناه کرد و از اون مقامی که خداوند براش گذاشته بود سقوط کرد، چی شد؟ کار ارزش خودش رو از دست داد. تا اون موقع آدم خیلی شادمانه کار میکرد، با کمال میل کار میکرد، با خوشحالی. ولی وقتی که سقوط انجام شد، وقتی که گناه اومد در کار، گفت که با عرقت باید کار بکنی و گفت زمین خار و خس برویاند و زمین خار و خس رویاند و کار آدم خیلی خیلی دشوار شد. حتی کار زنان خیلی دشوار شد. وقتی بچه دار بشن با پی باید بچه دار بشن و میبینیم که کار ارزش خودش رو از دست داد. وقتی که خداوند آدم رو خوند، گفت آدم کجایی؟ آدم قایم شده بود. نه؟ خدا میدونست آدم کجاست، همه رو میدونه. ولی آدم گفت که من لخت هستم و واسه همین قایم شدم. گفت که کی بهت گفته که لخت؟ نمیدونست خودش، چون این چیز رو نداشتن اون موقع. از اون موقع بود که آدم همه چیزش عوض شد و آدم شروع کرد به کار کردن، ولی با عرق، با دشواری. و آدم به خاطر همین گفتم کار خیلی مشکل شد، کار ارزش خودش رو از دست داد و کار شد یک چیزی که بدون تمایل میخوای انجام بدی. و بیشتر مواقع میدونید کار تبدیل چی شد؟ کار تبدیل شد هویت ما. و شخصی میپرسی مثلا چی کاره؟ میگه من دکترم. هویت خودش شد. و بیشتر مردم وقتی که بازنشسته میشن، چون که کار ندارن انجام بدن، مثل اینکه هویت خودشون از دست دادن، دیگه هیچ کاری نمیتونن بکنن، خودشون رو گم میکنن. ما کار میکنیم، الان چند روز کار میکنیم؟ 5 روز کار میکنیم، 2 روز تعطیلی داریم. ولی خدا 6 روز کار کرد، 1 روز هالیدی گرفت. ما الان اگه در ایران باشیم چند روز کار میکنیم؟ 5 روز کار میکنیم، روز 6مشیم که کار نمیکنیم، نه؟ ولی همونطور در اسرائیل اونطوریه. 6 روز رو باید کار بکنی، روز 7مه که تعطیلی داری. 6 روز تمام باید کار بکنی، 1 روز هالیده. و برای همه ما بدترین روز چه روزیه؟ دوشنبه است، نه؟ دوشنبه صبح که پا میشی اصلا نمیخوای بری سر کار. درسته؟ بیشتر مردم میخوان هالیده بگیرن و نمیخواد که کار بکنی، چون دوشنبه مشکل ترین روزه. 2 روز بیکار بودین، خب خوش گذشته، این طرف اون طرف رفتیم، پیکنیک رفتیم فلان، الان باید بریم سر کار. کی حالشو داره؟ و همونطور که گفتم این گناه، این سقوط باعث شد که کار ارزش خودش رو از دست داد و ما الان وقتای آزادمون رو واسه خدا میذاریم. آیا فکر کردین تا حالا کار کنید بدون حقوق؟ کار کنید بدون حقوق؟ مجانی کار کردن؟ هیچ فکرش کردین؟ ولی خدا میخواد. ولی سقوط همه این چیزها رو از بین برد. ارزش کار رو از بین برد. معنای کار رو از بین برد. چطور میتونیم redeem work کار رو نجات بدیم یا کار رو معنی اصلیش رو بتونیم بفهمیم که چیه معنی اصلی کار و چرا خدا به ما کار داده که انجام بدیم.
واسه خدا، مارتین لوتر میگه واسه خدا فرقی نمیکنه که شما چه کاری انجام بدید، ولی مهمه که چطوری اون کار رو انجام میدید. واسه خدا فرقی نمیکنه که من چه کاری دارم. من تاکسی درایورم، برادر اصغر رنگکاری میکنه، یکی هست مکانیکی میکنه، یکی هست دکتره، یکی هست فیلسوفه. واسه خدا فرق نمیکنه کدوممون چه کارهایی انجام میدیم. البته راجع به کارهای نامشروع صحبت نمیکنیم. کارهایی هست که واقعا چیزه. شخصی اومد تو کلیسا، خیلی هم تو شیک پوشیده بود و فال، اومد خط اول نشست. یه مدت اومد، بعدش به مسیح ایمان آورد. بعد یه روز از شبان اون کلیسا پرسید که میبخشید آیا درسته که من کارم چیزه؟ من بیزینس دارم، از این بتا هست، قمار میکنن اینا، از این شاپا دارن، تیبی. بعد که این شبان گفت که چطوری کاره؟ گفت خیلی پروفیتبله، خیلی هم پول در میارم، خیلی چیزه. اون تیبی نزدیک پادگانه، سربازا وقتی که حقوقشون رو میگیرن درست سرراست میان که تو اون شاپ و قمارشون رو میکنن و میرن و خیلی درآمد خوبی دارم. من میگه بهش گفتم که این بار که رفتی شاپ مغازت، مسیح رو هم با خودت ببر. بهش نگفتم که کتاب مقدس چی میگه یا فلان آیه چی میگه، گفتم این بار که میرید مغازت، مسیح رو هم با خودت ببر، با در کارت اینوالوش بکن مسیح رو هم. این شخص رفته بود، اون روز کاراشون رو کرده بودن و خیلی هم پول در آورده بودن، ولی ناراحت بود این شخص، از درون راضی نبود. و شبش که اومده بودن که همه حساب کتابا رو بکنن، هر کاری کردن حساب کتابا با هم جور در نمیومد. میدونین چی کار کرد این شخص؟ فروخت، رفت یک کافی شاپ درست کرد، کافی شاپ، و خیلی هم موفق. یه شخصی بود که اومد پرسید میبخشید برادر، آیا درسته که من یک شنبه بعد از ظهر من همیشه سینما میرم، عادت همه؟ بعد گفت که همیشه میری؟ آره عادت همه، یک شنبه بعد از ظهر کاری ندارم انجام میدم، میرم سینما. حالا هر فیلمی باشه نگاه میکنی؟ هر فیلم عادت همه میرم اونجا. حالا آیه نیست که بگه که یک شنبه بعد از ظهر نمیتونی بری سینما. بهش گفتم این بار که میری سینما، مسیح رو هم با خودت ببر. این شخص رفته بود جلوی سینما و گفته بود پلیز 2 تا تیکت. یارو گفته بود دوست دخترت میاد؟ نه دوست دختر ندارم. 2 تا تیکت بده پلیز. چیه دوستای دیگر میان؟ نه بابا دوست ندارم، خودمم. 2 تا تیکت. واسه کی میخوای اون یکی تیکت؟ بابا چیکار داری 2 تا تیکت بده به من، پولشو دارم میدم. گفتم نه واسه کی میخوای آخه؟ چرا؟ گفتم بابا واسه مسیح میخوام. این بیشتر دست پاچه شده بود، منیجر رو خونده بود. منیجر اومده بود گفت چیه مشکل چیه؟ اینطوری چی کرده بود؟ گفتم این 2 تا تیکت میخواد. میگه خب 2 تا تیکت بهش بده، پولشو داره میده. نه میگه واسه مسیح میخوام. اینم دست پاچه شده بود اینجا. حالا ما کار نداریم، پولشو میده، ما بیزینس میکنیم. پولشو میده 2 تا تیکت بهش بده بره. تیکت رو گرفته بود، رفته بود تو سینما، خودش نشسته بود اینجا. گفت مسیح شما اینجا بشینید. فیلم شروع شده بود. بعد از 10 دقیقه از سینما بیرون اومده بود. فیلم خیلی بدی بود. یاد گرفت. بیشتر مواقع ما باید یاد بگیریم که واقعا بتونیم با مسیح رابطه داشته باشیم. حتما نیست که کتاب مقدس آیه رو به ما بگه ما یاد بگیریم. ما باید بتونیم که در رابطه با مسیح چطوری رفتار بکنیم. در کارهای خودمون، در کارهای شخصیمون بتونیم مسیح رو اینوالوش بکنیم، قاطی بکنیم کارهای. آیا مسیح تو راضی هستی؟ میدونی خداوند احساس داره؟ همونطور که ما احساس داریم. آیا تا حالا فکر کردیم از خداوند، از مسیح پرسیدیم مسیح تو چه احساسی داری امروز که من زندگیم گذشت، شب که رفتم خونه دارم میخوابم، مسیح امروز چه احساسی راجع به من داری؟ از من راضی هستی؟ آیا کاری کردم که
احساسات تو رو جریحه دار کردن؟ در کلیسا خیلی راحته مسیحی باشیم، نه؟ انوایرمنت خیلی خوبه واسه همه ما، خیلی راحته. ولی وقتی که بیرون میریم چطور؟ در بیرون هم همون رفتار رو داریم، همون کردار رو داریم. مهمه واسه ما مسیح چه فکری میکنه؟ مخصوصا وقتی که تنها هستیم، هیچ کس نگاهمون نمیکنه. چی کار داریم میکنیم؟ در کلیسا بیشتر مواقع ما میگیم کارهای اصلی رو بیداریم میسیونرها، واعظین، کسانی که خدمت میکنن و دکترا، استاد، اینطور درجه بندی کردن وقتی میکنن. ولی اگر تو مکانیک هستی، رنگکار هستی، تاکسی درایور هستی، اون موقع که داری کار میکنی، اون موقع داری خدا رو خدمت میکنی، همونطور که با مردم داری رفتار میکنی. من سالهای پیش بوده، 6-7 سال پیش بود، یه واعظی رو گوش میکردم، خداوند مستقیما با من صحبت کرد. یارو گفت، واعظ گفت یه میسیونر بد خدا ازش خیلی ناراضیه تا یه تاکسی درایور خوب. اسم تاکسی درایور گفتم خداوند با من داری صحبت میکنی، به من میگی که کارمو که انجام میدم باید با نهایت صداقت و امانت کارمو انجام بدم. چشم. چشم. خیلی مشکله ولی چشم. آیا کاری که میکنم چطوریه؟ مردم رو از مسیر اضافه‌ای میبرم که پول اضافه بگیرن یا کمکشون نمیدارم چمدونشون رو بذارن، اشخاص پیر رو بی‌محلی میکنن باهاشون یا نه؟ میدونید یه روز تو رنگ بودم، هفته پیش بود، یه پیرمرد زن اومدن، من تاکسی دوم بودم، اومدن تاکسی اول رو سوار بشن، چون که مسیر کوتاهی میرفتن نبردش. گفتم بابا این پیرم نمیتونه راه بره، ببرش. گفت نه نمیبرم. رفت. من سوار کردم بردمش. $7 بیشتر نشد. یه ساعت مونده. بعد این که میدونستم که خدا باید برکت بده. تا اونا رو گذاشتم زمین، یه شخص دیگه‌ای پرید تو ماشین من، رفت کمبلتن و $750 به من پول نقد داد. گفتم یارو چه پولی رو از دست دادی تو؟ ولی اگر ما کارمون رو صادقانه انجام بدیم خداوند برکت میده. خداوند امکان نداره که نکنه. من باور دارم، ایمان دارم که اگر ما در خداوند امین، صادق، وفادارانه خدمت کنیم، مطمئناً خداوند پاداش ما رو، حالا نمیگم اونطوری، طریق‌های مختلفی هست که خداوند پاداش ما رو در زندگی خواهد داد. هیچ وقت زیر بار چیز نمیمونه خداوند. ما واسه 3 چیز هست که کار میکنیم. واسه اینکه همونطور که گفتم امراض معاش بکنیم، که خانواده‌های ما رو تامین کنیم. ولی چیز دومی که هست، آیا مانده مورنینگ پا شدین که برین سر کار، به خودتون بگین امروز چطور میتونم مردم رو آگاپه بکنم؟ آگاپه میدونین چه؟ نه؟ محبت. من چطور میدونم امروز مردم رو محبت بکنم؟ چند نفر رو میتونم مردم رو محبت بکنم؟ به وسیله کارم، به وسیله کاری که انجام میدیم. و وقتی که اینو بذارید تو فکرتون که من امروز میخوام که خداوندا چند نفر از مردم رو محبتشون بکنم. ما پول میگیریم از مردم واسه کاری که، سرویسی که به مردم میدیم، نه؟ پس برای اون پولی که مردم میدن از ما سرویس میخوام و ما باید صادقانه اون سرویس رو بهشون بدیم، اون کاری که از ما انتظار دارن انجام بدیم. و میبینیم که وقتی که اینطوری ما خدمت میکنیم، دیگه خدمت ما وقتهای آزاد ما نمیشه. گرانبهاترین وقتهای ما رو به خداوند دادیم.
و خداوند میخواد که بدونه ما چطوری این کارها رو انجام میدیم. کارمون رو صادقانه انجام میدیم یا نه؟ خداوند میخواد که ما در جمع بی ایمانان کار بکنیم که نور خدا رو نشون بدیم بهشون، همونطور که خوندیم، که در میان مردم باشیم و نور خداوند رو نشون بدیم. من خیال میکردم اگر من در جمع مسیحیا کار بکنم خیلی چیز خوبیه. اولین بار این کارم کردم، رفتم در جمعی که همه مسیحی بودن. خدا، بدترین چیزی بود که کرده بودم در زندگی، باور کنید. یه چیز انگلیسی هست که میگه خیلی جالبه، To dwell above, be sent your love, it's glory. To dwell below, be sent, it's another story. فکر نکنیم که ما در اینجا اگر با همه مسیحی‌ها دور و برمون باشه کار می‌کنه خیلی خوب میشه. خدا میخواد که به وسیله کارمون پیام محبت مسیح رو به مردم برسونیم. اگر من در جمع مسیحی‌ها باشم چطور میتونم که نور خداوند باشم؟ من باید برم در مردم نور مسیح رو به اونا نشون بدم، نه اینکه در جمع مسیحی‌ها باشه با هم دیگه خوبه، با هم دیگه هستیم خیلی خوب میگذره، ولی خداوند میخواد که در ما بریم در بین بی ایمانان. یه شخصی بود که سکند هند ماشین میفروخت و این شخص به مسیح ایمان آورد. میدونید چی کار کرد؟ خیلی آنست شد. شخصی میومد ماشین میگه این ماشین خوبه فلان، میگفت من با جای تو باشم دست نمیدم، این شاسیس اصلا داغون شده است. مردم میخندیدن و میدونید میخندیدنه مولتی میلیونر شد این شخص، چون که آنست صادقانه کار خودش رو میخواست انجام بده و خداوند برکتش داد اون شخصه. و به وسیله کاره که ما خداوند رو میتونیم پرستش بکنیم. ولی مهمترین نکته‌ای که دارم در آخر میخواستم بگم، همونطور که گفتم خداوند میخواد ببینه که ما کارمون رو چطوری انجام میدیم و میدونید با انجام دادن کارمون رزومه خودمون رو داریم مینویسیم. وقتی که مسیح برگرده تو این دنیا 1000 سال پادشاهی خواهد کرد بر این دنیا، نه 1 سال، نه 2 سال، نه 30 سال، 1000 سال پادشاهی خواهد کرد در این دنیا و ما همراهش خواهیم بود. آیا خدا میتونه به ما اطمینان بکنه کاری به ما بده؟ اگر من در این دنیا کار خودم رو صادقانه انجام نمیدم، چطور میخواد مسیح به من اطمینان بکنه که وقتی که برمیگرده بگه بیا این کار رو بهت میدم که تو انجام بدی؟ میتونه به من اطمینان بکنه؟ میگه یک کار کوچیک رو من بهت دادم نتونستی انجام بدی، یه تاکسی درایور نتونستی بشی، چطوری میخواد واسه من تو کار انجام بدی؟ پس کارهایی که ما الان داریم انجام میدیم، ما رزومه خودمون رو داریم به خداوند معرفی مینویسیم. ما مردم آینده هستیم، مردم هستیم که در آینده باید با مسیح بر این دنیا پادشاهی بکنیم. آیا مسیح میتونه به ما بگه فرزندم در چیزهای کوچیک تو صادق بودی، الان تو رو در چیزهای بزرگ میذارم؟ اگر چیز کوچیک رو من صادقانه نتونستم انجام بدم، چطور میتونم چیزهای بزرگی تو که مسیح میخواد از من انجام بدم؟ واسه همین کاری که در این دنیا ما داریم انجام میدیم صادقانه، وفادارانه و برای مسیح انجام، نه اینکه به زور، نه اینکه با غرغر کردن، بلکه با شادی، برای اینکه بدونیم که با کاری که داریم انجام میدیم داریم خداوند رو خدمت میکنیم، خداوند رو خدمت میکنیم و به این وسیله است که مردم کارهای نیک شما رو میبینن و خداوند رو پرستش خواهند کرد.
به وسیله کارهای نیک. نه فقط اونایی که کار میکنن، حتی خانمایی که در خانه هستن کارهای خونه رو که انجام میدن، ظرف میشورن، لباس میشورن، خونه رو تمیز میکنن، فرقی نمیکنه. دارید خدا رو خدمت میکنید با این کاراتون و خداوند از شما راضی باید باشه. زن بیلی گراهام یه کاغذی چسبونده بود رو آشپزخونه‌اش، نوشته بود روزانه 3 بار اینجا مراسم کلیسایی برگزار میشه، صبحانه، عصر، شام. فرقی نمیکنه. ما 24 ساعته در خدمت خداوند هستیم. نه اینکه فقط روزهای یک شنبه که داریم میاییم اینجا، نه اینکه فقط من که وامیستم اینجا صحبت میکنم. اینطوری نیست. ما 24 ساعته تو داری خدا رو خدمت میکنی با کارت. خدا کنه که هممون با این طرز فکر بریم و خدا رو خدمت بکنیم. بدونیم که خداوند همه ما رو برکت خواهد داد اگر وفادارانه و صادقانه بهش خدمت کنیم و به مردم خدمت کنیم. خدا شما رو برکت بده. آمین. در مسیح آزادی، زندگی جاودانی، در صلیب عیسی از گناه رهایی، در مسیح